می اندیشم به سالی که گذشت، به روزهایی که دیدیم، به لحظه هایی که آفریدیم. نگاه می کنم به این عکس ها، به صورت خندان مهسا، نگاه پرشور نیکا، خنده های سارینا، رقص مستانه خدا نور، رنگین کمان کیان، چشمان خون آلود ندا و نگاهی که همچنان از پس این سالها بر ما خیره مانده و ما را می خواند. و می بینم که در این راه ما گاه فریاد شدیم و از حسرت‌هایمان گفتیم، گاه اشک شدیم و تنهاییمان را سرودیم، شوق شدیم و بی محابا بر گرد آتش آزادی پروانه وار رقصیدیم، داغ شدیم و بر دلها ماندیم، سوز شدیم و از چشمها فرو افتادیم، ناله شدیم و خود را در کلام شاعری غریب و تنها پنهان کردیم، درد شدیم و در دلهای خسته مأوا گزیدیم، خون شدیم و بر سنگ فرش خیابانها جاری شدیم، گاه قامت بلند ایستادگی و شجاعت شدیم، گاه قاصدکی شدیم سبک و رها که پیغام آزادی را در گوشها خواندیم، گاه چون زلفی رها در باد به پرواز درآمدیم، قلبی شدیم از تپش ایستادیم، دستی شدیم و دیگری را یاری دادیم، پایی شدیم و دیگری را همراهی کردیم، آغوشی شدیم برای تنهایی یکدیگر، پناهی برای بی پناهی هایمان. ما آرزو شدیم، رویا شدیم، آسمان شدیم، ابر شدیم و باریدیم، اشک و لبخند شدیم، زخم خوردیم و بر ایمانمان افسوده شد، ما را به تیر ستم کشتند و زنده تر شدیم، ما را به بند زور کشیدند و رهاتر شدیم، برای یک بار هم که شده رویاهایمان را زندگی کردیم و نقاش زندگی خود شدیم، شاعر دردهای نهانمان، مرهم زخمهای پنهانمان. پس از مدتها دوری و بیگانگی و غریبی یکدیگر را پیدا کردیم و دستهای از هم دور افتاده من را در دستهای یکدیگر قلاب کردیم، پشت به پشت هم دادیم و چشم در چشم بیگانگان دوختیم تا بدانند که هر چه کنند هنوز در دل این سیاهی ها و تاریکی ها هستند چشم هایی که به خواب آلوده نشدند، قلب هایی که بیدارند و وجدان هایی که زنده‌اند. 1 سال گذشت و ما همچنان می کوشیم تا شعله پاک و کوچک و فروزان این آتش مقدس را در دل وحشیانه ترین تندبادهای آشوبگر و طوفان‌های مرگزا با ذره ذره جانمان روشن نگاه داریم و باغان چراغ‌های بیشتری را بیفروزیم تا با روشناییش از تاریکی جهل و با گرمایش از انجماد بودن و خو کردن به ظلمت و ذلت خود را برهانیم. و باور دارم که در آینده‌ای نه چندان دور از خون سرخی که از پاکترین نگاه‌ها و عاشق‌ترین دل‌ها و زلال‌ترین عشق‌ها و تپنده‌ترین قلب‌ها و پرشورترین روح‌ها در این خاک جاری است، گل خواهد رویید، گل‌هایی به رنگ زن، زندگی، آزادی.